پیرمردی بلیت بخت آزمایی رو برنده شد. 12 میلیون دلار. با شوق و ذوق تلفن رو برداشت تا به فرزندانش خبر بده. اما ناگهان مکث کرد. با خودش گفت اگر فقط پولم رو دوست داشته باشن، نه خودم رو چه؟ پس تصمیم گرفت امتحانشون کنه. 3 میلیون دلار رو در کیفی گذاشت، لباسهای کهنه پوشید و بیخبر به دیدن 3 فرزندش رفت. اول به خونه پسر بزرگش رفت. پسر از بالکن او رو دید و رنگش پرید. به زنش گفت اون پیرمرده اومده پول بگیره، بگو خونه نیستم. و خودش رفت داخل کمد پنهان شد. پدر منتظر ماند و بعد دلشکسته رفت. بعد به خونه دخترش رفت. دخترش لبخند زد و گفت پدر چرا خبر ندادی که میای؟ پیرمرد گفت دخترم مریضم، میتونم یه هفته پیشت بمونم؟ اما چهره دختر خجالت زده شد. بابا شوهرم خوشش نمیاد و لطفاً این لباسا رو نپوش. نمیخوام فکر کنه پدرم بی خانمانه. بعد چند اسکناس به او داد و گفت بگیر بابا، این برای خودته. پیرمرد پول رو قبول نکرد و با چشمان اشک‌آلود رفت. در آخر به محل کار پسر دومش رفت. پسر تا او رو دید همه چیز رو رها کرد و دوید. او رو در آغوش گرفت و گفت پدر امروز که تو رو دیدم روزم کامل شد. پیرمرد گفت میتونم یه هفته پیشت بمونم؟ پسر لبخند زد و گفت تا هر وقت بخوای، خونه من خونه توئه. پیرمرد گریش گرفت. زیپ کیف را باز کرد و 3 میلیون دلار رو نشون داد. گفت به خاطر اینکه منو بی قید و شرط پذیرفتی، این پول برای توئه. چون عشق واقعی با پول سنجیده نمیشه. با احترام، مهربانی و هرگز شرمنده نشدن از پدر و مادرت سنجیده میشه.